تب ویو شما میبینید رید مود است، پرینت لیاوت است، وب لیاوت است، آوتلاین است، درافت است، حالت های نمایشی صفحه است. وقتی بر رید مود کلیک کنین حالت خوانش است، شما واضح‌تر و شفافتر خوانده میدن. دوباره است که به فشار میدیم به حالت اول خود به شکل وب یا وبسایت نشان بده، به شکل آوتلاین نشان بده براتون. در قسمت به شکل درافت باشه یا به چی شکل باشه. شما حالت های ویو از حالت های نمایشی است ازش استفاده کنید. رولر به خاطر اندازه‌گیری خطکش باشه یا نباشه، گرید لاین باشه یا نباشه. در قسمت نویگیشن پن اگه بخواید در قسمت نویگیشن پن به خاطر فاین استفاده میشه، کنترل اف نویگیشن پن براتون باز میکنه. اگر بخواید صفحه تان زوم کنین میدن روی زوم کلیک کنین، 100% حالت استاندارد است. اوکی میگیم زوم میشه، زوم این و زوم اوت هم گفته میدن. اوکی اینجا آپشن ها تعیین میکنین، زوم این و زوم اوت بینید. وان پیج یک صفحه را نشان بده، مالتیپل پیج چندین صفحه را فرض کنین. اگر چندین صفحه داشته باشین در قسمت میبینیم که چندین سفر پهلوی هم مالتیپل پیج به این شکل نشان میده. پیج وید هم عرض سفر به این شکل صفحه عریض براتون نشان میده. ما نیو ویندو بگویم از عین فایل ما یک پنجره جدید بر ما ایجاد میکنه. یعنی بعض اوقات نیاز میشه که ما از یک فایل دو پنجره استفاده کنیم. به این شکل وقتی ما در فایل اولی خود تغییر بیاریم به این شکل متوجه میشین که در ویندو در پنجره دوم هم تغییرات میاره. میگم ریکارد مکرو به نام مکرو 2. اوکی در قسم نوشته میکنم ویلکم هر من در مکرو 2 رو میگیم بر ما اد کن. و این شکل بر ما مکرو اضافه شد. و این هم بود یک راهنمایی مکمل از برنامه مایکروسافت ورد.